علیه گروهی جام ملت‌های آسیا برگزار کرد، در حالی که بازی آخر تیم ملی ما یک بازی تشریفاتی بود و تأثیری در صعود ما به مرحله بعد به عنوان تیم اول نداشت. بچه‌های تیم ملی فوتبال کشورمون که اکثرا نفرات ذخیره و جانشینی بودن که توسط افشین قطبی در این مسابقه انتخاب شده بودن، موفق شدن تیم ملی فوتبال امارات رو با 3 گل در هم بشکنن و با قاطعیت پا به مرحله 1/4 نهایی جام ملت‌های آسیا بگذارن. قطعا مستحضر هستید که تنها تیمی هستیم که با 9 امتیاز تونستیم راهی این مرحله بشیم و حالا شرایط روحی خوبی بر تیم ملی فوتبال کشورمون حاکم هست. انشالله که از این فضای مثبت روحی و روانی هم کادر فنی تیم ملی فوتبال ما هم بازیکنان استفاده کنن و بتونیم در روز شنبه هم بازی شایسته‌ای رو مقابل تیم فوتبال کره جنوبی از خودمون به نمایش بگذاریم. تیم ملی فوتبال عراق، مدافع عنوان قهرمانی هم که یکی دیگر از تیم‌های همگروه ما بود، در روز نخست مسابقات گروه دی یا گروه 4 بازنده شده بود مقابل بچه‌های ما، هم موفق شد که با تکل جاسم کرار، بازیکنی که در تیم تراکتورسازی تبریز بازی می‌کنه، تیم کره شمالی رو شکست بده و این تیم هم به عنوان تیم دوم راهی مرحله بعد بشه و حریف استرالیا باشه در مرحله 1/4 پایانی جام ملت‌های آسیا 2011 قطر. امروز مهمان عزیزی در برنامه‌مون هست، معرف حضور خیلی از شما علاقمندان ورزش خصوصا فوتبال هستن، جناب دکتر مسعود معینی. آقای دکتر سلام، خیلی خوش اومدید. خواهش می‌کنم. منم خدمت بینندگان عزیز و محترم، جناب علی، همکاران محترمتون عرض سلام و ادب دارم و امیدوار هستم که بازی بسیار مهم ایران و کره هم تو که اشاره کردین در روز شنبه به نفع ایران تموم بشه و ایران بتونه واقعا یه پله دیگه موفق تر باشه در این مرحله از جام ملت‌ها که بسیار مرحله پر اهمیتیه در آسیا. انشالله تو خواهد بود. خواهی دکتر، اجازه بدید که از بازی تیم ملی فوتبال کشورمون شروع کنیم مقابل امارات، بازی که خب تشریفاتی بود اما بچه‌های ما در این مسابقه شاید از نظر فنی کمی جلوتر از 2 مسابقه گذشته خودشون هم بودن، با اینکه اکثرا نفرات ذخیره و جانشین استفاده شد توسط کادر فنی و یک برد شیرین و دلچسب رو در واقع کسب کردن مقابل تیم اماراتی که حالا اگر من دوستان یادشون باشه زمانی که قرعه کشی شد مرحله گروهی، من خیلی خوب به یاد دارم که اماراتی‌ها صحبتایی کرده بودن در مورد فوتبال ما و اینکه راحتی ما رو شکست خواهند داد، که حالا اگرچه فوتبال ما در دوران افت هست اما اونگونه نیستش که تیمایی مثل امارات هنوز بتونن مدعی باشن در برابر ما. دخلاتی هست. خواهش میکنم. فدراسیون فوتبال به نظر من در چند ماه اخیر به خوبی متوجه این مسئله برنامه‌ریزی شد و خوشبختانه تیم ملی ما برای حضور در این جام ملت‌ها برنامه‌ریزی خوبی داشت و یکی از عوامل موفقیتش در گروه هم میتونه واقعا همین مسئله باشه. خب فوتبال ما در حال تغییر نسله مثل بسیاری از کشورها، منتها اینکه ما چگونه با این مسئله برخورد کنیم فوق‌العاده مهمه. من فکر میکنم که آقای قطبی برای یک فینال زودرس داره آماده میشه و بعضی از بازیکنهای خودش رو که بسیار کلیدی و پر اهمیت هستن برای روز بازی با کره نگه داشته بود و با 7 تغییر در مقابل امارات قرار گرفت. تفاوت آنچنانی خوشبختانه در بین بازیکنان ما، در 23 بازیکن ما آنچنان دیده نمیشه، اما تقریبا تیم یک دستی داریم. اما اون چی که مهم امروز در فوتبال جام نوروزی مسائل محیطی و روانی تیم و به خصوص در اون محیطی که بازی‌ها داره انجام میشه. بله. و از عهده این کار کادر فنی و کادری که تیمو هدایت میکنه و فدراسیون فوتبال خیلی خوب برخورد کرده و بازیکنان نشون میدن. من یک مثالی بزنم، تنها تیمی هستیم که واقعا احساس میکنم که یک ارتباط خیلی منطقی بین مردم ایران و گروهی که در قطر هست وجود داره و بازیکنها واقعا احساس میکنن که در کشور خودشون بازی میکنن، به خصوص هواداره زیادی که اونجا میان. در هر صورت بازی با امارات به نظر من یک سوال برای من پیش اومده که آیا فوتبال ما واقعا به اون مرحله رسیده مثل دورهای بسیار قبل که تیم دوم ما راهی مسابقات بشه و تیم‌های مثل امارات شکست بده. خیلی من از این بابت خوشحال هستم. من فکر می‌کنم تیم امارات نیاز داشت که ما رو ببره، ولی تیم پرتجربه‌ای نبود، تیم خوبی بود و تیم ما هم در مقابلش خیلی خوب بازی کرد. منتها 2 نیمه متفاوت داشت. تیم نیمه اول بازی کاملا متعادل بود و تیم ایران بازی آنچنان دلچسبی از خودش ارائه نداشت و اون هم علتش عدم هماهنگی در خط دفاعی ما بود که به خصوص آقای نوروزی وقتی تیمی دو تا
دفاعی وسطش تغییر میکنه میتونه ناهماهنگی‌هایی هم دیده بشه که طبیعیه. درست. اما نیمه دوم یک داستان دیگه بود. واقعا در این دور از مسابقات یکی از برگ‌های برنده ما توسط کادر فنی تعویض‌های درست و به موقع بوده و منطقی بوده. ما نیمه مربیان رو تو این سه بازی بردیم. واقعا خوب فکر کردیم نسبت به این مسئله، به خصوص حضور آقای غلامرضا رضایی. وقتی که ایشون بله ایشون وقتی که وارد زمین شد کاملا به عنوان یک بازیکن ویرانگر و کاملا حملات ما از سمت راست شروع شد و شکل گرفت. حرکت‌های خسروی دلی تکمیل شد نسبت به این اول. پاس‌هایی که محمد نوری عمقی بهشون ارسال می‌کرد کاملا دفاع امارات رو به هم ریخته بود. من فکر می‌کنم که با اومدن آقای غلامرضا رضایی تحرک ما در حمله خیلی بیشتر شد و خط هافک ما تونست حمایت خیلی خوبی داشته باشه، بنابراین رو دفاع ما کمتر فشار اومد. آقای دکتر اجازه میدید که بقیه بحثاتون رو بعداً ادامه بدید، چرا که ارتباط ما برقرار شده با قطر، محل برگزاری مسابقات و جناب آقای خسرو والیزاده از همکاران خوبمون و البته مدیر امور رسانه‌ای تیم ملی فوتبال کشورمون. آقای والیزاده سلام، وقت شما بخیر. به نام خدا. من هم جناب آقای نوروزی خدمت جناب عالی، دوست بسیار خوبم جناب آقای دکتر مسعود معینی و همچنین همه بینندگان عزیز و ارجمند، هموطنان خوبم، عرض سلام و وقت بخیر دارم. بسیار متشکرم آقای والیزاده. خوب تبریک میگیم موفقیت‌های اخیر تیم ملی فوتبال کشورمون در دور گروهی جام ملت‌های آسیا. سه پیروزی خیلی شیرین رو کسب کردیم. در خصوص آخرین شرایط و وضعیت تیم ملی فوتبال کشورمون بفرمایید و بازی که روز شنبه خواهیم داشت. بله، خب بحث‌های فنی بسیار خوبی رو آقای جناب معینی مطرح کردن، من بخشیشو شنیدم، حرفا کاملا منطقی و درست است. وضعیت تیم هم به هر حال بعد از این پیروزی ها بسیار خوب هست، روحیه بچه ها بسیار خوب هست، شرایط فنی بسیار خوبی بر تیم حاکم هست، شرایط محیطی خوبی همچون که آقای معینی هم فرمودن بر تیم حاکم هست، انگیزه بچه ها به واقع از روز اولی که ما اومدیم و وارد قطر شدیم تا به امروز میتونم بگم چندین درصد افزایش پیدا کرده و بعد از این برد ها به این وظیفه خطیری که در قبال کشورشون و در قبال ملتمون در پیش دارن کاملا واقف شدن و در واقع اون روحیه و انگیزه قهرمانی رو دارن. تیم شخصیت قهرمانی پیدا کرده بعد از این برد ها و امیدوار هستیم انشاءالله بتونیم این روند رو تیم ملی کشورمون ادامه بده. تیم بعد از پیروزی دیشبش امروز یک جلسه تمرین داره که همکنون سر جلسه تمرین هستیم، در واقع تمرین ریکاوری هست. امروز بعد از ظهر رو بچه های استراحت دارن، فردا هم یک جلسه تمرین انجام خواهد شد تا انشالله برسیم به روز شنبه و دیدار حساسی که مقابل کره جنوبی داریم. امروز هم جلسه در واقع منیجر میتینگ مرحله چهارم پایانی با حضور هشت تیمی که به این مرحله راه پیدا کرده بودن انجام شد و یه سری مقرراتی که به هر حال هست در مسابقات توضیح داده شده از سوی مسئولان AFC. رنگ پیراهن ها مشخص شد که ما در دیدار با کره‌شون تیم اول گروه شدیم، تیم A هستیم و پیراهن سفید خواهیم پوشید و شرایط بسیار خوب هست. حالا اگه سوال دیگه ای هست من در خدمت هستم. خواهش میکنم. در مورد قاضیان و داوران بازی شنبه هم اگه اطلاعاتی دارید لطف بفرمایید، با توجه اینکه برای داور مسابقه مقابل امارات هم داور کره‌ای بود که میده شایبه هم ایجاد میکرد حرکت‌های این داور، با توجه به اینکه حریف مرحله بعد ما کره بود، اینم از تصمیمات عجیب و غریب AFC بود که داور کره‌ای رو برای ما انتخاب کرد بود. واقعا آرش افشین به نظر مستحق اخراج از زمین مسابقه به نظر نمی‌رسید، کسی که می‌تونه حتی ذخیره طلای ما می‌تونست در مسابقه با کره جنوبی هم لقب بگیره. بله همینطوره آقای نوروزی. راجع به داور بازیشم بگه هنوز مشخص نشده، احتمالاً حالا امروز مشخص میشه و اعلام خواهد شد. اما راجع به بازی داور بازی دیشب همونطور که شما می‌فرمایید درست است. البته این داور زمانی انتخاب شد که هنوز مشخص نبود به طور قطعی ما در مرحله یک چهارم نهایی با کره جنوبی بازی میکنیم، اما به هر حال AFC باید این پیشبینی رو میکرد که ما چون به هر باید با تیم گروه C حالا یا اول یا دوم بازی بکنیم، این احتمال وجود داره که کره جنوبی باشه و اصلا داوری از اون کشور رو برای این بازی نمیگذاشت. به هر حال این اعتراض رو هم مسئولین کادر در واقع سرپرستی کشورمون به AFC اعلام کردن
و به هر حال امیدوار هستیم که در مراحل بعدی این نکته از سوی کمیته داوران AFC مورد توجه قرار بگیره. بله، به عنوان سوال پایانی، انشاءالله اگر تیم ملی فوتبال کشور مقابل کره موفق باشه و در جمع 4 تیم قرار بگیره، کارت‌های زرد و قرمز دیگه محاسبه نخواهد شد در مرحله بعدی دیگه، درسته آقای ولی‌زاده؟ چرا آقای نوروزی، این مقررات در اینجا به این شکل است، امروز هم در جلسه منیجر میتینگ اعلام شد، به طور مشخص اینی است که من خدمتتون عرض می‌کنم، کارت‌ها از مرحله گروهی به مرحله یک چهارم پایانی همش محسوب خواهد شد. به طور مثال الان آقای آرش افشین محروم هست از بازی یک چهارم پایانی مقابل کره، اما از مرحله یک چهارم به مرحله نیمه نهایی تنها اونهایی که یک کارت دارن بخشیده میشه. به طور مثال اگر یه بازیکن در مرحله گروهی یک کارت زرد بگیره، در یک چهارم نهایی هم یک کارت زرد بشه دو کارته، این دو کارته در مرحله نیمه نهایی محروم خواهد بود. اما اگر فقط یک کارت داشته باشه، هر بازیکن یک کارت زرد، در مرحله نیمه نهایی این کارت پاک خواهد شد و بخشیده خواهد شد. بله، خیلی ممنون، متشکرم آقای ولی‌زاده از اینکه وقتتون رو در اختیار ما قرار دادید. سپاسگزارم از شما. سلام به بچه‌های تیم ملی کادر فنی برسونید. آرزوی موفقیت دارم براتون. منم تشکر می‌کنم از جناب علی، جناب آقای معینی و همه عزیزان بیننده، خداحافظی می‌کنم با آرزوی موفقیت برای تیم ملی کشورم. زنده باشید، خدا نگهدار. خب دکتر ادامه